تو 22 دسامبر 1895 ویلهلم رونتگن اولین عکس پزشکی با اشعه ایکس رو گرفت. توی اون عکس استخونای دست زنش به اضافه حلقه‌ای که روی دستش بود و به وضوح میتونستی ببینی. برتا همسرش وقتی که عکس رو دید اولین جمله‌ای که بود این بود که من بالاخره تونستم عکس بعد از مرگ خودم رو ببینم. این روزا اشعه ایکس توی پزشکی خیلی رایجه، ولی خیلی‌ها یه چیزی رو نمیدونن. اونم اینه که از همچین ویژگی توی دنیای جاسوسی میتونی واسه کارهای خیلی خطرناکی استفاده بکنی. و البته این اشعه ایکس و دوربین‌های حاوی اشعه ایکس نقش مهمی توی داستان امروز ما داره. داستان زنی با دوربین اشعه ایکس. تو پاییز 1946 پرلاس که 19 ساله بعد از اینکه درسش تموم شد از پنسیلوانیا رفت نیویورک. یه مدتی رو با مادرش و ناپدرش توی بروکلین زندگی کرد، اما خیلی دوست داشت مستقل بشه. خب توی اون سن و سال واقعا ذوق و شوق داری. دوست داری بری سر کار، یه خونه اجاره کنی، خودت خرج زندگی خودتو بدی. پرلاس هم همین کارو می‌خواست بکنه. یه آپارتمان یه خوابه توی منهتن اجاره کرد. هفته‌ای $5 هم اجاره خونه میداد بابت اون خونه. توی یه فروشگاه صندوقدار شد، حقوق خوبی داشت، از کارش خیلی راضی بود و کارش هم خیلی دوست داشت. شخصیت عجیب غریب ولی خیلی جالب و باحالی داشت. از یه طرف خیلی رمانتیک و رویایی بود، یعنی رو تختی اتاقش بنفش بود، پرده‌های اتاقش صورتی بود، خیلی کلا دختر کیوت و گوگولی بود. از یه طرف دیگه عاشق رمان‌های پلیسی جنایی بود. البته ربطی نداره اینکه پرده اتاق یا رو تخت صورتیه نتونی اینجور رمان‌ها رو بخونی که خب اصلا حرف من نیست، ولی در کل دختر خیلی شاد و پر انرژی و اجتماعی بود. با دوستاش مرتب این ور اونور میرفت، کم کم استایلش رو تغییر داد، موهاشو مدل جدید زد، فر کرد، داشت کم کم آرایش کردن یاد میگرفت. این وسط‌ها توی محل کارش خیلی از آقایون بودن که از پرل خوششون میومد، بهش پیشنهاد دوستی میدادن یا دعوتش میکردن باهاش میرفتن بیرون. ولی خب پرل کلا آدم محتاطی بود، از هر کسی هم حقیقتا خوشش نمیومد و دوست داشت که با یه جنتلمن آشنا بشه تا بتونه یه رابطه پایدار و بلند مدت داشته باشه و بعدم ازدواج بکنه باهاش. همه چی داشت خوب پیش میرفت تا اینکه تعطیلات کریسمس رسید. فروشگاه حسابی شلوغ شده بود. خب حقوقش چند برابر شده بود دیگه، توی اون مدت کارش بیشتر شده بود، درآمدش بیشتر شده بود، ولی متاسفانه یه اتفاق خیلی بدی که افتاد این بود که وقتی تعطیلات تموم شد یه جورایی فروشگاه خیلی خلوت شد، از رونق افتاد، ریزش نیرو پیدا کردن، مجبور شدن که بعضی از نیروها رو اخراج بکنن و خب متاسفانه پل رو هم اخراجش کردن. پل خیلی از این قضیه ناراحت بود. برای اینکه رویش عوض بشه تصمیم گرفت که بره یه سر به مادرش و ناپدریش توی بروکلین بزنه. پل نشسته بود توی ایستگاه منتظر بود که قطار برسه و سوار بشه بره سمت خونه این مادرش که یه آقایی که خیلی هم خوشگل و خوشتیپ بود وارد ایستگاه شد. از اون قیافه‌های تو مایه‌های بازیگرای قدیمی مثلا همفری بوگارت. اتفاقا اون آقا هم نظرش به پرل جلب شد، اومد کنار پرل نشست، یکم با هم صحبت کردن، حتی مسیرشون هم یکی بود. موقعی که سوار قطار شدن بازم با هم صحبت کردن. اون آقا اسمش آلن لرو بود. آلن پرل رو دعوت کرد که وقتی رسیدن به مقصد برن و با هم دیگه یه نوشیدنی بخورن، ولی خب پرل واقعا از نظر روحی آمادگی رابطه رو نداشت و از طرفی هم خب آلن رو نمیشناخت، نمیتونست بهش اعتماد کنه. درخواستش رو خیلی محترمانه رد کرد و بعدم هر کس راه خودش رو رفت. همونطور که قبل‌تر گفتم پرل خب دوست و آشناهای خیلی زیادی داشت دیگه. بعد خونه خودش تلفن نداشت، صاحبخونه‌اش تلفن داشت. شماره خونه صاحبخونه‌ش رو به دوستاش و همکاراش و به مامانش داده بود. انقدر که آدم اجتماعی بود و همش داشت این ور اون ور میرفت که صاحبخونه‌اش دیگه از دست تماسای دوستای پرل عصبانی شده بود. بهش گفته بود که واقعا دیگه دوستات دارن منو کلافه میکنن، دیگه از این به بعد فقط تلفن مامانتو جواب میدم. دیگه تصورشو بکنید، بیکار شده بود، بی پول شده بود، الان دیگه دوستاش هم بهش زنگ نمیزدن چون حوصله قرقرای صاحبخونه‌شو نداشتن. پرل حسابی تنها شده بود. موقعی که دیگه سوار قطار شد خواست برگرده دوباره منهتن، دوباره آلن لرو رو دیدش. پرل این بار رفت توی فکر، با خودش گفت نکنه قسمت اینه که ما با هم دیگه بریم بیرون، شاید این همون مردیه که من همیشه منتظرش بودم، چون واقعا هم از نظر ظاهری آلن خیلی شبیه اون چیزی بود که پرل همیشه میخواست. آلن این بار هم ازش درخواست کرد که با هم دیگه برن بیرون. پرل این بار قبول کرد. موقعی که رسیدن به مقصد میدون تایمز پیاده شدن، رفتن به یه باری همون اطراف و نشستن و نوشیدنی سفارش دادن. پرل و آلن گرم صحبت شدن و پرل توی صحبتاش به آلن گفتش که تازگی اخراج شده و خیلی از این بابت ناراحته. که یهو آلن گل از گلش شکفت، گفتش که چقدر جالب.
انگار دست سرنوشت خواسته ما با هم دیگه مواجه بشیم، به خاطر اینکه من واسه کاری که میخوام انجام بدم یه دستیار احتیاج دارم. الن به اینجای صحبتاش که رسید تون صداشو آورد پایین، جوری صحبت میکرد که فقط پرل بشنوه، انگار که میخواست یه مسئله خیلی مهم و سری رو بهش بگه. بهش گفتش که من حقیقتاً یه کارگاه خصوصی ام، واسه یه شرکت بیمه کار میکنم. ما یه مشتری داریم که یه سری از جواهرات خیلی با ارزش و گرونش رو دزدیدن. وظیفه من اینه که اون جواهرات رو پیدا بکنم و به صاحبش برگردونم. ولی خب یه سری مشکلات این وسط اتفاق افتاده که من احتیاج دارم یک نفر دیگه هم بهم کمک بکنه. الان اتفاقا یه مظنونم داشت، خانمی به اسم اولگا راکو. الان به پرل گفت ببین من میدونم کار دزدیدن جواهرات کار اولگاست، ولی خب نمیتونم ثابتش بکنم. دو تا مشکل این وسط هست. یکی این که من چند بار داشتم اولگا رو تعقیبش میکردم، منو دیده، یه جور عجیبی هم بهم نگاه کرده. مطمئنم اگه دوباره بخوام برم تعقیبش بکنم منو میشناسه و داستان میشه، ممکنه که فرار بکنه. مشکل دوممون هم اینه که من نمیتونم برم به شرکت بیمه بگم کار دزدی کار اولگاست، باید یه مدرک بهشون نشون بدم. فکرشو بکنید یه دختری که تازه کارشو از دست داده، از اون طرفم عاشق رمان‌های جنایی و پلیسیه، الان جلوی یه کارگاه خصوصی نشسته بود و کارگاه داشت بهش پیشنهاد میداد که واسش به صورت مخفیانه یه مأموریتی رو انجام بده. پرل واقعا ذوق زده شده بود. به الن گفتش که باشه، قبوله، من باید چیکار کنم؟ البته دروغ چرا، از الن هم خوشش اومده بود. تا حدودی میخواست خب به الن خودی نشون بده دیگه. به خاطر الن میخواست این کار رو انجام بده و البته هیجان و اینکه بیکارم شده بود. چون الن بهش گفت اگر که ما بتونیم جواهرات رو برگردونیم شرکت بیمه پول خیلی خوبی به جفتمون میده. روز بعد 27 دسامبر ساعت 9:30 صبح الن و پرل با هم دیگه قرار گذاشتن. اونجایی که قرار گذاشته بودن نزدیکای محل کار اولگا بود. اولگا توی یه شرکت کلاه کار میکرد، از اینایی که میرفتی سفارش کلاه میدادی واسه فروشگاه ها، یعنی مغازه نبود، یه شرکت خیلی بزرگ کلاه سازی بود. الان مأموریت پرل رو ریز به ریز با جزئیات واسش توضیح داد. بعدم دست کرد توی جیبش و یه دونه عکس در آورد به پرل نشون داد و گفتش که این اولگاست. قیافش رو به ذهنت بسپر که وقتی که دیدیش توی جمعیت، توی ازدحام جمعیت دیدیش، بتونی بشناسیش و تعقیبش بکنی. اولگا یه زن خیلی خوشگله، حدوداً 30 ساله بود. الان به پرل گفت که قیافش رو که خوب به ذهنت سپردی، میری توی شرکت، میری قسمت پذیرش و سراغ سیدی وایت رو میگیری. سیدی وایت اصلا وجود خارجی نداشت، یه اسم من درآوردی بود. الان به پرل توضیح داد، گفتش که ما میخوایم فقط تو چهره اولگا رو ببینی، چهره واقعیش رو ببینی و به ذهنت بسپاری، به خاطر اینکه اولگا تو قسمت پذیرش کار میکنه. پرل طبق حرفای الان رفت وارد شرکت شد. دست و پاش داشت میلرزید، خیلی هیجان داشت، ولی خب از طرفی خیلی خوشحالم بود، انگار که انداخته بودنش وسط یه دونه رمان جنایی. رفت داخل و رسید به قسمت پذیرش و سراغ سیدی وایت رو گرفت. خب مسلما همچین کسی وجود خارجی نداشت و اونا گفتن ما همچین کسی نداریم. ولی خب پرل موفق شد که اولگا رو ببینه و چند لحظه نگاش کرد و خوب قیافش رو به ذهنش سپرد و بعدم از شرکت اومد بیرون. پرل خوشحال و هیجان زده رفت بیرون از شرکت. الن توی کوچه پشتی منتظرش بود. رفت پیش الن و واسش تعریف کرد که من رفتم داخل و اینجور شد و اونجور شد و اولگا رو دیدم، چهرهش رو دیدم، حتی میدونم الان کتش چه رنگیه، حتی میدونم الان لباسش دقیقاً چه جوریه. الن هم بهش گفتش که آفرین، کارت خیلی خوب بود. الن گفت که ببین ساعت 5 کار اولگا تموم میشه. اون موقع میخواد بره سمت ایستگاه مترو برگرده بره خونش. ولی خب ساعت 10:30 بود، خیلی تا 5 مونده بود. الن بهش گفت که ببین تا اون موقع هر کاری دوست داری بکن، میخوای برو سینما، میخوای برو رستوران، ولی ساعت 3:30 بیا آپارتمان من، اونجا بهت میگم که دقیقاً باید چی کار بکنی و ادامه نقشه رو با هم دیگه بررسی میکنیم. بعدم آدرس آپارتمانش رو به پرل داد و از اونجا رفت. ساعت 3:30 بعد از ظهر شد و پرل رفت آپارتمان الن. اونجا با هم دیگه دوباره صحبت کردن. الن به پرل گفت ببین ما باید ثابت بکنیم که جواهرات پیش اولگاست. حالا ممکنه که جواهرات رو توی خونش گذاشته باشه، ممکنه توی کیفش باشه، ممکنه حتی به خودش آویزون کرده باشه. به هر حال ما باید ازش عکس بگیریم. اما از اونجایی که قبل‌تر بهت گفتم من دیگه تابلو شدم، نمیتونم خودم برم این عکس رو بگیرم، تو باید بری و این عکس رو ازش بگیری. الن رفت و از توی کمد خونه‌اش یه چیزی شبیه یه دوربین آورد و نشون پرل داد. دوربین خیلی دوربین پیچیده‌ای بود، ساختارش عجیب غریب بود. پرل تا حالا همچین چیزی از نزدیک ندیده بود. الان واسش توضیح داد که این دوربین یه جور دوربین با اشعه ایکس ری کار میکنه. یعنی اینکه حتی اگه اولگا مثلا زیر لباسش جواهرات قایم کرده باشه، تو ازش عکس بگیری، میتونیم زیر لباسش رو ببینیم. یعنی در واقع میتونستن حتی اجزای بدنش رو هم ببینن.
الان دوربین رو به پرل داد. برای اینکه مشخص نشه این دوربینه، دورش هم یه کاغذ کادوی قهوه‌ای رنگ پیچید که توی جمعیت حالا پرل میخواد دنبال اولگا را بیفته ازش عکس بگیره، یه وقتی که بهش نیاد بگه تو داری چی کار میکنی، فکر کنن که یه جعبه کادو توی دستشه. ولی کاغذ کادو رو یه جوری دورش پیچیدن که لنز دوربین دید داشته باشه رو به بیرون و بتونن باهاش از اولگا عکس بگیرن. بعد دیدید دوربینای قدیمی یه ماسماسکی بهشون آویزون بود، یه چیزی مثل سیم. این دوربینا از اونا داشت. پرل میبایست دوربین رو میبرد نزدیکای اولگا میگرفت و اون ماسماسک اون سیمه رو میکشید و عکس رو میگرفت. الان طرز کار دوربین رو به پرل یاد داد، تستش هم کرد جلوش که اینجوری باید عکس بگیری. بعدم بهش گفتش که اصلا نگران نباش، خیلی هم بهش نزدیک نشو، یه چیزی اولوش 1 متر فاصله ازش بگیر تا بتونی خوب ازش عکس بگیری. وقتی اولگا داره از ایستگاه میاد بیرون، تو همون شلوغی جمعیت پشت سرش را بیفت و بلافاصله عکس رو بگیر ازش. بعدم برگرد به همون باری که اون سری رفتیم. پرل خیلی سریع دوربین رو برداشت و از الن خداحافظی کرد و رفت سمت محل کار اولگا. وایساد اونجا. بالاخره ساعت 5 شد و کارمندای شرکت دونه دونه از شرکت اومدن بیرون و یهو چشم پرل به اولگا افتاد. خیلی آروم آروم بدون اینکه شک برانگیز باشه تا ایستگاه باش رفت. پرل یه جوری ایستاد که اولگا خیلی ازش دور نباشه اما یه جوری هم نزدیکش نباشه که خیلی بهش شک بکنه و احساس کنه داره تعقیبش میکنه. پرل هر کاری که الن بهش گفته بود و انجام داد. اولگا توی ایستگاه مد نظرش پیاده شد. پرل سریع رفت دنبالش، پشت سرش با فاصله ایستاد، دوربین رو گرفت، بیلبیلک دوربین رو کشید، عکس رو گرفت و بعدم سریع دوباره سوار شد و برگشت پیش الن. پرل با ذوق و شوق واسه الن توضیح داد که من هر کاری گفتی کردم، فاصلم انقدر بود، اولگا اصلا منو ندید، من ازش عکس گرفتم. بعدم دوربین رو گذاشت جلوی الن و بهش گفتش که بیا میتونی بری عکس رو ظاهر کنی. الن خیلی خوشحال شد. به پرل گفتش که واقعا کارتو خوب انجام دادی. من میرم عکسو ظاهر کنم، فردا دوباره برگرد آپارتمانم واسه ادامه کار. پرل فرداش با ذوق و شوق رفت آپارتمان الن، ولی متاسفانه وقتی رسید اونجا شدیداً ناامید شد. به خاطر اینکه الن بهش گفتش که اون عکسی که گرفتی خوب ظاهر نشده. پرل خیلی خجالت کشید. شروع کرد سرزنش کردن خودش که وای من چه بی‌عرضه‌ام، من یه عکس نتونستم بگیرم. ولی الن بهش گفتش که اصلا تقصیر تو نیست. من احساس می‌کنم دوربین مشکل داشته. حالا میرم یه دونه بهتر و یه دونه جدیدترشو میگیرم یا میدم همینو تعمیرش بکنن. خلاصه یه دونه دیگه جور میکنم و بهت میدم. یه چند روز دیگه 30 دسامبر زنگ بزن به آپارتمانم تا بهت بگم که چی شد، بالاخره دوربین گرفتم یا نه، که بعد بیا اینجا دوربینو بهت بدم. 30 دسامبر رسید و پرل با الن تماس گرفت. الن بهش گفتش که دوربینه خیلی ضعیف بوده، قدیمی بوده، واسه همین کار نکرده. من یه دونه بهترشو پیدا کردم. فردا ساعت 8 صبح بیا اتومات نزدیک میدون یونینز، اونجا همدیگه رو ببینیم. بچه‌ها من فکر می‌کردم اتومات همونجور که از اسمش پیداست یا تعمیرگاهه یا کارواشه. ولی باورتون میشه اتومات یه رستوران بوده، ولی خیلی باحاله. از این رستورانای عادی نبوده، از اینایی بوده که یه سری نمیدونم واقعا اسمشون به فارسی چیه، وندینگ ماشین ها هستن، میری پول میدی بعد یه چیزی بهت میده، مثلا یه خوراکی چیزی بهت میده. رستوران اون مدلی بوده. واقعا واسم جالب بود که چرا اسم همچین رستورانی رو گذاشتن اتومات. 31 دسامبر همدیگه رو دیدن. الن یه دوربین جدیدتر آورده بود که نسبت به قبلی بزرگتر و البته سنگین‌تر هم بود. دوربین رو داد به پرل و این بار به جای کاغذ قهوه‌ای دور دوربینه یه کاغذ رنگ و رنگ کریسمسی پیچیده بود. یه جوری حال هوای کریسمس و حال هوای اون روزا بود. انگاری که وقتی پرل را بیفته توی جمعیت یه کادوی کریسمسی توی دستش گرفته. پرل این بار هم باید همون کاری رو انجام میداد که دفعه قبل انجام داده بود. ولی این دفعه برعکس بود. سری قبلی موقعی که کار اولگا تموم شده بود و هوا تاریک شده بود رفت ازش عکس گرفت. این بار میبایست موقعی که اولگا میخواست بره سر کار، اوج شلوغی و ازدحام جمعیت و تو روز روشن ازش عکس بگیره. اولگا خونش بروکلین بود. الن برای پرل توضیح داد که اول میری بروکلین، اونجا منتظر میمونی که اولگا از خونش بیاد توی ایستگاه، سوار قطار بشه، راه بیفته بیاد این سمت، بعد میدون تایمز که پیاده شد خواست بره سر کار، اون موقع بری پشت سرش رو عکس رو بگیری. منتها حواست باشه که عکس رو باید از پایین تنش بگیری. به خاطر اینکه من متوجه شدم جواهرات سرقتی رو توی کمربندش رو نزدیک جیباش قایم میکنه. باید از اون قسمت عکس بگیری. یعنی در واقع قسمت پایین تنه، قسمت کشاله های رون و اون سمتا رو باید ازشون عکس بگیری. پرل رفت بروکلین، توی ایستگاه اولگا رو دید، سوار شدن دوتایی بدون اینکه جلب توجه کنه. بعد رسیدن میدون تایمز و دوتایی پیاده شدن. پرل یه فاصله 1.5 متری ازش گرفت و وایساد پشت سرش و دوربین رو در آورد. بیلبیلک دوربین رو کشید و عکس رو گرفت. ولی این بار
به جای اینکه صدای چلیک عکس گرفتن بیاد، یهو صدای جیغ اولگا بلند شد، جوری که همه مردم، هر کسی که اونجا توی ایستگاه بود، برگشتن و اولگا رو نگاه کردن. اولگا افتاد کف ایستگاه و یه عالمه خون پاشید توی صورت پرل و کف ایستگاه مترو. مردم دویدن سمت اولگا و رو کردن سمت پرل و داد زدن، گفتن چیکار کردی؟ چه اتفاقی افتاد؟ پرل هاج و واج مونده بود. گفت من فقط یه عکس گرفتم. من از این زن یه عکس گرفتم و یه نفر دیگه انگار بهش شلیک کرد. یه مأمور پلیس خیلی سریع رسید اونجا، جراحات اولگا رو بررسی کرد و متوجه شدن که اولگا توی رون پاش بهش شلیک شده. سریع شریان بند تونستن جور کنن و دور پای اولگا ببندن تا جلوی خونریزی رو بگیرن. همزمان هم منتظر نیروی امداد بودن. یه پلیس دیگه رفت دوربین رو که هنوز توی دست پر بود ازش گرفت، کاغذ دورش رو پاره کرد و دید یه تفنگ ساچمه‌ای لوله کوتاه توی یه جعبه است. تفنگ ساچمه‌ای رو بین 2 تا جعبه چوبی فشردش کرده بودن. یه قوطی خالی لوبیا رو هم به این حالت گذاشته بودن جلوش که از بیرون نگاه کنی این گردی و این سوراخی رو ببینی، فکر کنی که لنز دوربینه. پرل که تازه فهمیده بود چی شده، رو کرد سمت اولگا و با بغض بهش گفت من واقعا معذرت میخوام بهت شلیک کردم. به خدا قسم که من نمیدونستم دارم چیکار میکنم. من فقط فکر کردم دارم از تو یه عکس میگیرم. اولگا رو کرد سمت پرل و داد زد خب بالاخره تونست منو گیر بندازه. بهش بگو الان دیگه میتونه منو بگیره. به خاطر اینکه دیگه زد منو فلجم کرد. اولگا با وجود اینکه داشت درد میکشید، با وجود اینکه عصبانی بود، اما قیافش اصلا متعجب نبود. قشنگ مشخص بود که میدونه کی و به چه دلیلی این بلا رو سرش آورده. میدونست که تمام اینا زیر سر همسر سابقش آلفونس راکوه. آلفونس راکو یا در واقع همون آقای آلن لرو. 1 سال پیش 14 می 1945 اولگا و آلفونس با هم دیگه ازدواج کردن. از سال 1944 توی یه مهمونی با هم آشنا شده بودن، دوست شده بودن، کم کم به هم علاقمند شدن و ازدواج کردن. اما خانواده اولگا از همون اول نسبت به آلفونس احساس خوبی نداشتن. به نظرشون آلفونس آدم خیلی مشکوکی بود. هر موقع درباره کارش، درباره گذشته‌اش، درباره خانواده‌اش میپرسیدن پرت و پلا جواب میداد. اصلا نمیدونستن شغل دامادشون چیه، نمیدونستن اهل کجاست، خانواده‌اش الان کجان. اوایل ازدواجشون همه چیز ظاهرا خوب بود، اما کم کم اولگا متوجه شد که رفتارهای آلفونس خیلی مشکوکه. یه وقتایی چند روز بیخبر میرفت، خب اون موقع موبایل و این چیزا هم نبوده دیگه، چند روز تمام بیخبر میرفت، بعد برمیگشت یه عالمه پول آورده بود، ولی اصلا توضیح نمیداد که از کجا پولا رو آورده. یه وقتایی هم نه، چند روز میرفت و حتی یه دونه پاپاسی هم برنمیگردون با خودش. تا بالاخره تو اپریل 1946 بالاخره اولگا فهمید که همسرش در واقع کیه و چیکار میکنه. فهمید شوهرش سارق ماشینه. یه سری ماشینا رو از ایالت خودشون میدزدیدن، میبردن توی یه ایالت دیگه میفروختن و یه پول قلمبه به جیب میزدن و برمیگشتن. اولگا هم بلافاصله بعد از اینکه فهمید شوهرش دزده رفت و درخواست طلاق داد. ولی آلفونس اصلا نمیخواست اولگا رو طلاق بده. با وجود اینکه اولگا دیگه ترکش کرده بود، رفته بود خونه مامانش، منتظرم بود که زودتر طلاقش رو ازش بگیره، ولی آلفونس دست از سرش بر نمی‌داشت. تعقیبش میکرد، زنگ میزد محل کارش، تهدیدش میکرد، یا زنگ میزد خونه مادرش، بهشون فحش میداد، میگفتش که شما باعث شدید زن من از من بکنه و بیاد پیش شما. خلاصه آسایش کل اعضای خانواده رو ازشون گرفته بود. تو تمام این مدت اولگا با خانواده‌اش توی بروکلین زندگی میکرد. توی شرکت کلاه مشغول به کار شده بود، اما واقعا آلفونس یه روز خوش واسش نذاشته بود. هر روز زنگ میزد محل کارش، جوری که چند بار نزدیک بود به خاطر مزاحمت‌های تلفنی آلفونس از کار بیکارش کنن. اولگا هر روز با مترو میرفت سر کارش. تو ماه اکتبر یه روز که اولگا خیلی هم سرما خورده بود و حالش اصلا خوب نبود، خیلی سخت و به زور از جاش بلند شد، لباس پوشید و خواست بره سر کارش که یهو توی ایستگاه مترو احساس کرد که سرش گیج میره. نشست روی صندلی که همون موقع آلفونس رو دید. خب این عادی بود دیگه، آلفونس مرتب در حال تعقیب کردن اولگا بود. اما این بار اولگا انقدر سرش گیج بود و حالش بد بود، خیلی دیگه حال و حوصله نداشت باهاش کل کل کنه. آلفونس وقتی که دید اولگا حالش بده کنارش نشست و بهش گفتش که حالا درسته که ما با هم دیگه خیلی مشکل داریم، ولی الان که حالت بده اجازه بده من برسونمت خونه. یه سری منابع میگن که این شکلی بوده، یعنی آلفونس با زبون خوش اولگا رو راضی کرده که بیاد توی ماشینش بشینه. یه سری منابع میگن که نه، با زور و تهدید. ولی به هر حال آلفونس تونست یه کاری بکنه که اولگا بیاد و توی ماشینش بشینه. آلفونس اولگا رو میدزده و رانندگی میکنه، میره سمت بیرون شهر. اولگا توی تمام مدت توی مسیر التماسش میکرد، میگفتش که واقعا حالم بده، دارم بدترم میشم، تو رو خدا منو برسون خونه، اذیتم نکن. ولی آلفونس بهش میگفت که تا زمانی که قبول نکردی برگردی سر خونه زندگیت، اوضاع همینه.
توی تمام مدتی هم که رانندگی میکرد یه چاقو گرفته بود زیر گلوی اولگا که اولگا نخواد کار احمقانه ای انجام بده. بعدم بهش گفت که اگه جیغ بزنی و جلب توجه کنی مطمئن باش هیچ ترسی ندارم از اینکه بکشمت. کلی رانندگی کرد تا بالاخره رسیدن به خارج از شهر. دیگه شب شده بود. رسیدن به یه کلبه خیلی کوچولو. آلفونس به زور اولگا رو برد توی اون کلبه. خب اکتبر بود، هوا سرد بود، اولگا هم سرما خورده. آلفونس یه دونه چاقو با خودش بود، یه دونه شاتگان با خودش آورده بود. لباسای اولگا رو از تنش در آورد و مجبورش کرد که تا چند روز آینده همون شکلی توی کلبه بمونه. بهش هم گفت که تا زمانی که قبول نکردی برگردی سر خونه زندگیت نمیذارم لباس تنت کنی و همینجا هم مجبوری بمونی. تا بالاخره بعد 5 روز اولگا انقدر اذیت شد که قبول کرد. بهش گفتش که باشه هرچی تو بگی. آلفونس هم خیلی خوشحال لباساشو آورد و تنش کرد و سوار ماشینش کرد و بردش رسوندش محل کارش. ولی اولگا دروغ گفته بود، اصلا قصد نداشت برگرده باهاش، فقط میخواست اون لحظه خودش رو نجات بده. آلفونس هر روز زنگ میزد محل کارش تهدیدش میکرد، میگفت مگه تو نگفتی برمیگردی؟ ولی اولگا میگفت مگه من دیوونم برگردم، من اون موقع فقط میخواستم خودم رو نجات بدم. تهدیدهای آلفونس روز به روز خطرناکتر میشد. مثلا پشت تلفن بهش میگفت که شام آخرتو بخور اولگا، یه روزی بالاخره صورتتو له میکنم، یه روزی هولت میدم میندازمت زیر قطار تا له و لورده بشی، حتی جسدتو هم نتونن شناسایی بکنن. 1 نوامبر 1946، یعنی یه چند روز بعد از اتفاقاتی که توی کلبه افتاده بود، یه روز اولگا داشت توی چیدن میز شام به مامانش کمک میکرد. بعد دیگه موقعی که میخواستن شامو بخورن یه صندلی کشید عقب، نشست روی صندلی، میخواستن شامو شروع کنن به خوردن که یهو احساس کرد که پاش میسوزه. یه سوزش خیلی خیلی ناجوری که تا حالا تو عمرش همچین حسی رو تجربه نکرده بود. یهو پایین رو نگاه کرد و دستشو گذاشت روی پاشو، دید خونی که داره از پاش میاد بیرون. اولگا تیر خورده بود. پلیس و امداد رسیدن و اولگا 10 روز تمام توی بیمارستان بستری شد. اولگا به پلیس گفت که مطمئن کار آلفونسه، واسهشون همه چی رو تعریف کرد، اینکه این آدم چجوریه، قضیه کلبه رو واسهشون گفت و اینکه امنیت جانی ندارم، هر روز زنگ میزنه محل کارم، این حرفا رو میزنه. اونا هم بهش گفتن که اصلا نگران نباش، ما دورادور مراقبتیم و اجازه نمیدیم که بلایی سرت بیاد. ولی واسه همه عجیب بود که چجوری به اولگا تیراندازی شده. وقتی که رفتن و زاویه دید رو از جهات مختلف خونه بررسی کردن، تنها احتمالی که میشه گفت به واقعیت نزدیک بود این بود که به احتمال خیلی زیاد اون شب آلفونس پشت بوتا کمین کرده و از دور با اسلحه به پای اولگا شلیک کرده. بعد از 10 روز که از بیمارستان مرخص شد برگشت سر کارش. به محض اینکه داشت میرفت توی شرکت، از اون ور خیابون آلفونس رو دید که دورا دور زیر نظرش داشت. اولگا به پلیس تماس گرفت و گفتش که این آدم الان نزدیکای محل کارمه، یه نفر رو لطفاً بفرستید که بیاد و اینو با خودش ببره، بندازنش زندان تا من از دستش راحت شم. بهش گفتن که نگران نباش، خیالت راحت، پیگیری میکنیم. آلفونس همچنان با محل کار اولگا تماس میگرفت. یه بار بهش گفت ببین اون بار هدفگیریم بد بود، این دفعه یه جوری میزنم که دیگه زنده نمونی. اولگا هر بار از آلفونس یه چیزی میدید، میشنید، با پلیس تماس میگرفت. بهش میگفتن پیگیری میکنیم، ولی هیچ کس پیگیری نمیکرد. به حدی رسید که انقدر آلفونس خیالش راحت شده بود که هیچ کس نمیتونه جلوشو بگیره. حالا قبلا میومد از دور نگاهش میکرد و زیر نظرش میگرفت، ولی اولگا متوجه شد که انقدر آلفونس گستاخ شده که بعضی وقتا میومد و کنارش توی ایستگاه مینشست، نزدیکاش مینشست و فقط نگاهش میکرد و پوزخند میزد. به اولگا گفته بودن که ما یه نیروی پلیس رو میذاریم که از خونه تو حفاظت کنه. یه نفرم میذاریم که تا ایستگاه مترو اسکورتت کنه. از ایستگاه مترو هم که میخوای بری خونت باز اسکورتت کنه. ولی حتی 1 نفر هم واسه اولگا نیومده بود. برای همینم اولگا صبح به صبح با خواهرش تا ایستگاه مترو میرفت. موقعی هم که برمیگشت خواهرش میومد توی ایستگاه، با همدیگه دوتایی میرفتن خونه. اما خب گفته شده که چند وقت یه بار هم یه پلیسی می اومد یه سری بهش میزد ولی خب هیچ کار خاصی واسش انجام نمیدادن. یه روز که طبق معمول آلفونس داشت تعقیبش میکرد، یهو اولگا چشش به یه افسر پلیس افتاد. رفت پیشش و بهش گفتش که اون آقا داره منو تعقیب میکنه، میخواد منو بکشه، اجازه میدید من کنار شما بایستم تا بترسه و بره. که افسر پلیس هم بهش میگه که از چی میترسی؟ اینجا شلوغه، هیچ کاری نمیتونه بکنه، اینجا شلوغ بلوغه، برو، من از دور هواتو دارم، حواسم بهت هست. اولگا یه روزم روز خوش نداشت، همش استرس، جنگ روانی، حتی میترسید کنار پنجره بشینه. هر لحظه منتظر بود که آلفونس با یه اسلحه بیاد و بهش از توی پنجره شلیک بکنه. 30 دسامبر اولگا دیگه واقعا از کمکاری پلیس خسته شد و رفت مرکز فرماندهی اصلی پلیس بروکلین. اونجا مشکلاتشو گفت. اتفاقا یه افسر پلیس اونجا بود که وقتی که حرفای اولگا رو شنید خیلی عصبانی شد.
رفت گوشی رو ورداشت و با افسری که روی پرونده اولگا کار میکرد تماس گرفت. هرچی از دهنش در میومد بارشون کرد. گفتش که چرا انقدر سهلنگاری میکنید؟ بالاخره باید بمیره، یه اتفاقی واسش بیفته که به فکرش بیفتید. ولی جوابی که اونا دادن این بود که باشه، یه نفر رو میذاریم 24 ساعت خونه تو زیر نظر داشته باشه. 31 دسامبر اولگا همراه با خواهرش رفت تا ایستگاه مترو. هرچی چش کردن این ور رو نگاه کردن دیدن آلفونس نیستش. جفتشون یه نفس راحتی کشیدن، ولی خب خبر نداشتن که آلفونس خودش نیومده اونجا، ولی به جای خودش پرل از همونجا بی خبر رو فرستاده. پرل در واقع منتظر اولگا بود که یه عکس معمولی ازش بگیره و ببره به صاحبکار جدیدش نشون بده، اونم بهش بگه آفرین و یه پول خوب بهش بده و بهش افتخار کنه. پرل با همون جعبه عجیب غریب نزدیک شد به اولگا. خواهره وقتی که دید اوضاع امنه با خواهرش خدافظی کرد و از اونجا رفت. که بعد پرل به خیال خودش عکس رو گرفت و اولگا تیر خورد و بعدم مابقی ماجرا. پرل رو بردن ایستگاه پلیس، اونجا ازش بازجویی کردن. یه عکس هم از آلفونس بهش نشون دادن و به محض اینکه عکس رو دید گفتش که خودشه، این همون آقاییه که دوربینو به من داد، که البته اسمش رو آلن لرو گفته بود. پرل داستان رو از اول تعریف کرد ولی انصافاً داستانش با هیچ منطقی جور در نمی اومد. انقدر که جزئیاتش عجیب غریب و باور نکردنی بود. ولی همون جزئیات عجیب غریب و باور نکردنی انقدر دقیق بودن، انقدر که یه حالتی بودن که نمیشد اینا رو از خودت در بیاری. حقیقتاً اونایی هم که داشتن ازش بازجویی میکردن ته دلشون احساس میکردن که واقعا داستان همینه و پرل هیچ تقصیری توی ماجرا نداره. پرل مرتب گریه میکرد و خودش رو سرزنش میکرد. میگفتش که به خدا قسم که من نمیدونستم توی اون جعبه چیه. من قصد نداشتم به اون زن شلیک کنم. اولا که اون زن رو نمیشناختم، دوم من چه پدرکشتگی داشتم که بخوام بهش شلیک بکنم. هرچی اولگا درباره آلفونس به پلیس گفته بود عین حقیقت بود. از سرقت ماشین بگیر تا زندان رفتنش تو سال 1938. تمام این سالا هم خیلی خوب تونسته بود نقش بازی بکنه. اما خب اولگا خیلی اتفاقی تونسته بود مششو بگیره و متوجه بشه که در واقع شوهرش یه سارقه. آلفونس بچه پرورشگاهی بود. موقعی که خیلی کوچیک بوده پدر مادرش فوت میکنن و توی پرورشگاه بزرگ شده بوده. بعدم که از پرورشگاه آمده بوده بیرون، خب متاسفانه به راه بد کشیده شده بود و افتاده بود توی کار خلاف و سرقت. اما خب اینا خیلی مهم نبود. الان تنها چیزی که مهم بود این بود که باید میگشتن و آلفونس رو پیداش میکردن. وقتی که پرل دید دارن دنبال آلفونس میگردن، یهو گفتش که من آدرسشو دارم. آدرس آپارتمانشو بهشون داد. ولی خب آلفونس سرنگتر از این حرفا بود. موقعی که پلیسا رسیدن اونجا متوجه شدن که آپارتمانشو تخلیه کرده و از اونجا رفته. عکسشو توی روزنامه‌ها چاپ کردن و از مردم واسه شناساییش کمک خواستن. یه چند نفری هم زنگ زدن، یه سری سرنخ دادن، ولی خب هیچ کدوم به درد نمیخورد. ولی چند روز بعد یه آقای به اسم دامینیک ریزو که توی برانکس زندگی میکرد با پلیس تماس گرفت و گفتش که احساس میکنم این عکسی که شما چاپ کردید که مربوط به آقای آلفونس راکوه یه شخصیه که من اولا دیدمش، دوما ناخواسته بدون اینکه خودم بخوام و متوجه بشم بهش کمک کردم که فرار بکنه. 2 روز بعد از اینکه اولگا تیر خورده بوده، یه آقای به اسم آقای لامونت میره در خونه دامینیک ریزو. لامونت شباهت خیلی زیادی به آلفونس داشته. در واقع خود آلفونس بوده که خودش رو لامونت معرفی میکنه. به ریزو میگه که من یه سری ابزار خیلی خوب و مرغوب از برادرم بهم ارث رسیده. اونا رو به قیمت خیلی پایین بهت میدم، اما یه شرط داره. اون ابزار اینجا نیست، توی کروایی، شهر کوچیک اطراف آلبانی. تنها شرطم اینه که خب تو منو ببری اونجا، که به هر حال لازمه دیگه من تا اونجا برم، اما خب خودت منو ببر که من هزینه راه ندم. موقعی که رسیدیم اونجا من ابزار رو بهت میدم و میتونی در قبالش پول خیلی کمی هم بهم بدی. ریزو یه بیوک مدل 1934 داشت. لامونتو سوار کرد و همراه با خواهرزادش راهی کرو شدن. خواهرزادش رو برد به خاطر اینکه خواهرزادش هم باهاش همکار بود. جفتشون میخواستن اون ابزار رو از لامونت بخرن. وقتی به کرو رسیدن، ریزو و خواهرزادش گشتنشون شده بود. کنار یه رستوران ایستادن و به لامونت گفتن که بیا بریم یه چیزی بخوریم و بعد مسیر رو ادامه بدیم. لامونت گفتش که نه، من گرسنه نیستم، شما برید غذا رو بخورید، منم ماشین تو رو ور میدارم میرم ابزار رو میگیرم و به خاطر اینکه دیگه توی وقتمون صرفه‌جویی بشه ابزار رو میگیرم واسط میارم. نمیدونم واقعا چرا، ولی ریزو قبول میکنه. با خواهرزادش میرن توی رستوران. لامونت هم میشینه پشت ماشین و فرار میکنه. میدونم واقعا ساله که چجوری یه آدم میتونه اینقدر ساده باشه، اما خب تا الان متوجه شدید آلن، آلفونس یا لامونت کلا آدم ظاهرا جذابی بوده، از اینایی که خوب میتونن متقاعدت کنن. احتمالا زبونی چرب و نرمی داشته که هم تونسته پل رو گول بزنه،
و هم تونسته اولگا رو گول بزنه و باهاش ازدواج کنه و در حال حاضر هم آقای ریزو و خواهرزاده‌ش رو. احتمالاً زبونباز خیلی قهاری بوده. در حالی که آلفونس داشت فرارش رو برنامه‌ریزی می‌کرد، اولگا از اون طرف توی بیمارستان داشت بین مرگ و زندگی دست و پنجه نرم می‌کرد. شاهرگ پاش بریده شده بود و استخونش هم به قدری له و لورده شده بود که مجبور شدن همون پایی که تیر خورده بود و متاسفانه قطعش بکنن. اولگا هر شب توی بیمارستان منتظر بود تا بالاخره آلفونس بیاد سراغش رو بکشتش. آلفونس با ماشین آقای ریزوی بیچاره توی همون کرو رفت در خونه یکی از دوستای خیلی خیلی قدیمیش به اسم فرانک. برای فرانک یه داستان خیلی عجیب غریب تعریف کرد. بهش گفتش که زنم اولگا واسه من پاپوش دوخته، یه قتل رو انداخته گردنم، در صورتی که من قاتل نیستم، من نظرم به یه موچم نمیرسه، برای همینم من الان فراری شدم، مجبور شدم که فرار کنم. و توی تمام مدتی که داشت این داستان رو تعریف میکرد و میگفت که من نظرم به موچه نمیرسه، من قاتل نیستم، یه اسلحه رو گرفته بود روی پیشونی فرانک. یعنی فرانک اگر میخواست هم نمیتونست این داستان رو باور نکنه، مجبور بود که باور بکنه. از اونجایی که ریزو خیلی سریع با پلیس تماس گرفته بود و گفته بود که یه لامونت نامی اومده این کارو کرده و ماشین منو دزدیده، پلیس خیلی سریع وارد منطقه کرا شد و داشتن دونه دونه در خونه ها میرفتن و همه جا رو داشتن چک میکردن. اونقدری منطقه بزرگی نبود. توی این گشتزنی‌ها اتفاقا چند بارم در خونه فرانک رفته بودن. هر بار فرانک در رو باز کرده بود، تو همون چارچوب در عکس آلفونس رو نشونش داده بودن، سراغش رو گرفته بودن و هر بارم فرانک گفته بود که نه من نمیشناسمش. البته خب پلیسا نمیدونستن که توی تمام مدتی که میرفتن در خونه فرانک و ازش سوال میکردن، از اون طرف در آلفونس یه دونه اسلحه به سمت فرانک اشاره گرفته. یه چند روز که گذشت، آلفونس حسابی ترسیده بود. دید پلیسا سفت و سخت دارن منطقه رو میگردن. میدونست بالاخره ممکنه که توی خونه فرانک دستگیرش کنن. از فرانک خواست که سوار ماشین خودش بکنتش و تا یه شهری اون اطراف در خونه یکی دیگه از دوستاش ببرتش و برسونتش. فرانک بردش در خونه یکی از دوستای قدیمی آلفونس به اسم آقای روی. این بار آلفونس روی و زنش رو با اسلحه گروگان گرفت و همون داستان رو واسه اینا هم تعریف کرد که آره من آزارم به مورچه نمیرسه، زنم واسم پاپوش دوخته و اینجور حرفا. چند روز تمام هم توی همون وضعیت اینا رو نگه داشت. اصلا اجازه نمیداد تکون بخورن، اجازه نمیداد از خونه بیرون برن. حتی وقتی میخواستن حموم و دستشویی برن، مجبورشون میکرد که درو باز بذارن که این نگاهشون بکنه، یه وقت فرار نکنن. یه چند روز گذشت و پلیسا رسیدن به اون منطقه‌ای که روی داشت زندگی میکرد. آلفونس هم متوجه شد. یه روز که از کیسه خوابای خونه روی رو برداشت و از خونه زد بیرون. یه جنگلی اون پشت مشتا بود که آلفونس ازش خبر داشت. با همون کیسه خوابه دوید رفت سمت جنگل. گروه تجسس پلیس شامل 50 تا نیرو داشتن 24 ساعته اون منطقه رو میگشتن. شب 6 ژانویه پلیس بالاخره موفق شد ماشین ریزو رو پیدا بکنه. منطقه اطراف ماشین رو که گشتن، یا متوجه شدن که توی تاریکی حس کردن یه جسم تیره رو دیدن. شبیه یه شبح، شبیه یه روح. یه جسم تیره که زیر یه درخت دراز کشیده بود. در واقع آلفونس بود که توی کیسه خواب خوابیده بود و زیپ کیسه خواب رو هم کشیده بود که کسی متوجهش نشه. البته به جز این که میخواسته کسی متوجهش نشه یا صدای نفس کشیدنش رو نشنوه، زیپ رو اونجوری کشیده بود بالا به خاطر اینکه هوا خیلی سرد بود. 6 ژانویه توی یه جنگل واقعا داشت از سرما میلرزید. از طرفی داشت برف میومد، شرایط خیلی بغرنج شده بود. پلیسا روی آلفونس چراغ قوه انداختن و محاصره‌اش کردن. بهش گفتن که بهتر که خودت تسلیم بشی، ولی آلفونس واقعا من نمیدونم داشت با خودش چه فکری میکرد که زیپ کیسه خوابو کشید، از لای همون زیپ شروع کرد تیراندازی کردن سمت پلیس که خب پلیسا هم بهش شلیک کردن و بالاخره زیر همون درخت آلفونس رو کشتنش. وقتی جسدش رو بررسی کردن دیدن که یه عکس از اولگا توی جیبشه، یه چاقو، یه اسلحه و مقداری پول نقد. موقعی که به اولگا خبر دادن که چه اتفاقی افتاده، یه نفس راحت کشید و گفت بالاخره امشب بعد از مدت‌ها میتونم یه خواب راحت داشته باشم. بیگناهی پرل اثبات شد و آزادش کردن، اما اولگا میگفتش که درسته که این دختر قربانی شوهر سابق من شده بوده، اما به خاطر احمق بودنش به نظر من باید یه جوری گوششو میپیچوندن تا دیگه این کارو نکنه. خب درسته شاید از دید ما پرل خیلی بیگناه بود این وسط، واقعا هم بیگناه بود، ولی خودمون رو هم بخوایم جای اولگا بذاریم به نظر من خیلی بزرگ بود که
شکایت نکرد و قبول هم کرد که پرل دستی توی این ماجرا نداشته. شاید اگه ماها بودیم خیلی کینه میکردیم، شاید بیشتر از دست پرل عصبانی میشدیم نسبت به اولگایی که بیچاره یه دونه از پاهاشو هم از دست داده بود. اولگا 8 هفته توی بیمارستان بستری بود تا بالاخره 25 فوریه 1947 برگشت خونه. موقعی که داشت از بیمارستان مرخص میشد، یه عالمه خبرنگار و عکاس جلوی دم در بیمارستان وایساده بودن، باش مصاحبه کردن، ازش عکس گرفتن. اصلا حالا کار به این حرفا ندارم. توی عکس‌ها نگاه بکنید، اولگا واقعا انگار سوپر استاره، انگار سلبریتی چیزیه. جدا از اینکه خب خیلی خوشگله، اما چیزی که واقعا قشنگه اینه که درسته از دست دادن پاش خیلی خیلی بد بود، اما واقعا با اعتماد به نفس داره از توی بیمارستان میاد بیرون. توی چهرهش واقعا امید به زندگی موج میزنه و به نظر من هر کسی نمیتونه همچین واکنشی نسبت به همچین اتفاقی داشته باشه. موقعی هم که خبرنگارا باش صحبت میکردن و صداش میکردن خانم راکو، یهو برگشت سمتشون و گفتش که به من نگید راکو، من راکو نیستم، من اولگا تراپانیم. اولگا خیلی سعی کرد از مقامات نیویورک شکایت بکنه، به خاطر اینکه واقعا سرلنگاری کرده بودن. 1000 بار ازشون درخواست کمک کرد، ولی هیچ کس به اولگا اهمیت نداد. اگر که ازش حفاظت کرده بودن، شاید اولگا پاشو از دست نمیداد. اولگا توی اون سالها درخواست $200,000 غرامت کرد، یه چیزی هولوش $2,000,000 فعلی. واقعا هم حق داشت. میگفتش که اولا من کلی هزینه درمانم شده، دوما من الان با یه دونه پا کجا بهم کار میدن، تا چند سال آینده چجوری میتونم خرج خودم رو در بیارم. به خاطر اینکه اولین اتفاق بدی که واسش افتاد این بود که خب از شرکت کلاه اخراجش کردن. مقامات درخواستش رو رد کردن، نتونست شکایت بکنه، هیچ غرامتی هم بهش پرداخت نشد. میگفتن که ما مواظب الن بودیم و خب واقعا هم الن به تو آسیبی نرسوند، اونی که به تو آسیب رسوند پرل بوده. ولی خب یکی نیست بهشون بگه که خب پرل کی بوده؟ پرل اجیر کرده الن بوده دیگه. اولگا هر کاری کرد دیگه نتونست هیچ جا مشغول به کار بشه، ولی خب ناامید نشد و کم کم شروع کرد به ساختن جواهرات دستساز که اتفاقا خیلی واسش سود داشت و تونست بالاخره کسب و کار خودش رو راه بندازه. پرل هم ازدواج کرد و خانواده تشکیل داد. خیلی جالبه، میدونم خیلی جالبه که یه روز پرل میره بیمارستان ملاقات اولگا باهاش صحبت میکنه، خب پرل معذرت خواهی میکنه، گریه و فلان و این حرفا، ولی جالبه که با هم دوست میشن. رابطه‌شون هم تا چند سال آینده ادامه داشت که البته به نظر من شخصیت پرل بی تاثیر نبوده. یه وقتی میبینی یکی یه کار خیلی خیلی بدی انجام میده، واقعا مقصر نبوده ها، اما پروبازی در میاره. پرل میتونست همون موقع دوربین رو پرت کنه، بگه من نبودم، فوش بده، بگه که به من چه ربطی داره، میتونست خیلی کار دیگه انجام بده، اما اینکه واقعا متواضعانه پذیرفت اشتباه کرده و واقعا قربانی شده بود. و خب اون کسی که این کارها رو انجام داد واقعا آدم ناجوری بود، یعنی آدمی بود که پتانسیل گول زدن یه دختر ساده مثل پرل رو داشت. واقعا نمیشه به پرل خورده گرفت و واقعا من فکر میکنم اینکه پرل خیلی آدم خوبی بود تاثیر داشت توی اینکه اولگا بتونه ببخشتش، چون به هر حال پرل شلیک کرد و باعث قطع شدن پای اولگا شد، اما اولگا بخشیدش بالاخره. مرسی که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. من و مموش ازتون میخوایم خداحافظی بکنیم و بهتون شب بخیر بگیم. چیه؟ باورتون میشه که توی 1 ماه انقدر بزرگ شده؟ این اتوبوس شده. خیلی دراز شده. نمیدونم چرا انقدر لاغره. از بس میدوه. خیلی میدوه. الان نگاه میخواد فرار کنه. خداحافظی کنیم. شبتون بخیر. خداحافظ. گاز نگیر.